دوستان عزیز سلام. نکته دستوری امروز درباره فعل و فاعله. در بعضی از جمله های فارسی فاعل فقط یک کلمه است. مثلا من در تهران زندگی می کنم. فاعل من هست و زندگی می کنم فعله و خیلی راحت میتونیم بگیم من زندگی می کنم. من در تهران زندگی می کنم. من در شیراز زندگی می کنم. من در ترکیه زندگی می کنم. یا تو زندگی می کنی. او زندگی می کند. اما در بعضی از جمله ها یک کلمه هایی به فاعل ما اضافه میشه. مثلا پدر در تهران زندگی می کند. پدر من در تهران زندگی می کند. پدر من و علی در تهران زندگی می کند. پدر ما در تهران زندگی می کند. همونطور که دقت کردید و شنیدید در تمام این جمله ها فعل ما زندگی می کند بود. پس در واقع برای شناسه ما اولین کلمه فاعل مهمه و نه کلماتی که به اون اضافه میشه. مثلا در جمله پدر ما در تهران زندگی می کند، پدر برای شناسه فعل ما مهمه، یعنی اولین کلمه. پس فاعل اولین کلمه است و باید با فعل تطابق داشته باشه. اینجا بین فاعل و فعل ما مطابقه داریم. ممنونم که به صدای من گوش کردید.